غذای دلچسب و لذیذ از خانواده بزرگ پاستاست که امروز تو همه جای دنیا درست میشه. من کلی مسیج داشتم از بچه‌های اینستاگرام و یوتیوب که بیایم با هم دیگه و این رسیپی پرطرفدار رو درست بکنیم. به خاطر همین من امروز این ویدیو رو اختصاص دادم به این غذای کلاسیک ایتالیایی. من فریبا رجبی هستم، با آشپزخونه من خوش اومدید. من تو مرحله اول پیازم رو خرد میکنم. برای ریز خرد کردن هویج اول یه سمتش رو میبرم و بعد اون رو به لایه های باریک میبرم و وقتی که لایه های باریکم رو بریدم اونها رو روی هم دیگه طبقه میکنم و ریز خردشون میکنم. هویج رو میتونین رندش هم بکنین. من حدود نصف لیوان هویج خرد شده دارم و به همین میزنم. از کرفسم خرد میکنم و بهش اضافه میکنم. مخلوط کرفس و هویج یه عمق خیلی خوبی به طعم سس گوشت ما میده. برای خرد کردن قارچ‌ها من اول اون تهشون رو میبرم که بتونم به راحتی اونا رو روی میز کارم قرار بدم و بعد شروع میکنم به اسلایس کردن. من 4 تا دونه سوسیس حلال گاوی هم دارم که خرد میکنم و توی سسم استفاده میکنم. این کاملا شخصی هست و اگر دوست داشتین میتونین استفاده نکنین. یه مقدار خیلی ناچیز روغن توی تابم میریزم و گوشتم رو بهش اضافه میکنم و شروع میکنم به تفت دادن گوشتم. گوشتم رو خیلی خوب سرخش میکنم به خاطر اینکه هرچی گوشت ما بهتر سرخ بشه طعم سس گوشت ما خوش‌طعم‌تر خواهد بود. گوشت من سرخ شده، من زیرش رو خاموش کردم. یه کمی دیگه روغن میریزم و پیازم رو کمی تفتش میدم. و حالا کرفس و هویجم هم بهش اضافه میکنم و باش کمی تفت میدم و بعد سوسیسام هم اضافه میکنم. گوشتی که ما امروز درست کردیم به نام سس بولونیز معروف است که به صورت سنتی توی اون از سوسیس خوک استفاده میشه، ولی ما چون مسلمون هستیم و گوشت خوک نمیخوریم من از سوسیس حلال گوشت گاو استفاده کردم. و حالا ربم رو بهش اضافه میکنم و ربم من با موادم تفت میدم. من چند تا دونه برگ بو دارم که به سسم اضافه میکنم. کمی گوجه خشک اضافه میکنم چون گوجه خشک باعث میشه که سس من ترشتر بشه. و حدود 2 قاشق چایخوری پاپریکا و نصف قاشق چایخوری پودر فلفل سیاه تازه دارم که بهش اضافه میکنم و اینا رو هم کمی باهاش تفت میدم. حالا موادم رو به گوشت سرخ شدم اضافه میکنم. من 2 لیوان آب مرغ دارم که به سسم اضافه میکنم و بعد یه قوطی گوجه خرد شده دارم. میتونین از گوجه تازه هم استفاده بکنین، هیچ فرقی نداره. 1 لیوانم آب توت قرمز دارم که بهش میزنم. شما میتونین از آب آلبالو هم استفاده بکنین و 1 قاشق غذاخوری هم سرکه دارم که بهش اضافه میکنم. مخلوط آب توت و سرکه تقریبا یه طعمی شبیه به شراب رو توی غذای ما به ما میده. من یه کوچولو بهش نمک میزنم، زیرش رو کم میکنم و بعد درش رو میذارم و میذارم برای حدود 2 تا 3 ساعت کامل سس من جا بیفته. برای تهیه سس بشامل من حدود 2 قاشق غذاخوری روغن مایع دارم
و حدود 2 تا 3 قاشق غذاخوری هم کره دارم. و حالا حدود 3 قاشق غذاخوری آرد دارم که به مخلوطم اضافه میکنم که آرد ما یک کوچولو تفت بخوره کافیه. من حدود 3 لیوان هم شیر بهش اضافه میکنم و بعد مرتب با همزن اون رو میزنم تا اینکه گلوله نشه و مواد من جوش بیاد. اگر سس بشاملتون به هر دلیلی یکم گلوله شد اصلا نگران نباشین. وقتی آماده شد میتونین فقط از یه صافی رد بکنین تا سس شما یک دست بشه. وقتی که سس من جوش اومد زیرش رو کم میکنم و بعد کمی جوز هندی رو رنده میکنم و بهش اضافه میکنم. من یکم نمک میزنم و یک خیلی کم هم فلفل. وقتی که سس بشامل من جوش اومد من زیرش رو کم کردم و حدود نیم ساعت روی شعله خیلی خیلی ملایم میپزمش تا اینکه مزه خامی آرد گرفته بشه و هر 2-3 دقیقه هم یه کوچولو همش میزنم تا اینکه گلوله نشه. سس بشاملتون اگر یکم سفت بود میتونین یه ذره با آب یا با شیر یکم رقیقش بکنین. غلظت سس بشامل مثل یه ماست خیلی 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 شل هست و برای اینکه بدونین غلظتتون خوبه یا نه پشت قاشقتون رو با دستتون یا انگشتتون میکشین و وقتی که جاش بمونه معلومه که سس من غلظتش اندازه است. لازانیا نیازی به پختن نداره، مخصوصا لازانیایی که سری پخت هستن. من فقط برای اینکه چیدنش توی ظرف راحت تر بشه برای نیم ساعت با آب گرم خیسش میکنم. سس من حدود 2 ساعت جوشیده و کاملا جا افتاده و الان من بهش 1 قاشق غذاخوری ریحون خرد شده اضافه میکنم و 1 قاشق چایخوری هم آویشن خشک دارم که بهش اضافه میکنم برای عطرش. حالا نمک و فلفل سسم هم اندازه میکنم. فرم رو روی حرارت 420 درجه فارنهایت یا 220 درجه سانتیگراد تنظیم میکنم. سسای من آماده شده و من الان میخوام که لازانیام رو سرهم بکنم و داخل فر بذارم. من کف ظرفم حدود 1/3 لیوان هم آب میریزم که موقع پخت به لازانیا هم کمک بکنه که کاملا نرم بشن. ارتفاع لازانیاتون رو باید با ظرف پیرکس یا اون ظرف فری که استفاده میکنین تنظیم کنین. ظرف من چون ارتفاعش خیلی زیاد نیست من 3 ردیف لازانیا بیشتر نمیچینم. و حالا لایه بعدی. من از 3 نوع پنیر استفاده کردم برای اینکه دوست دارم که طعمای مختلف پنیر رو داشته باشم و کلا لازانیای من یه طعم کامپلکس تری داشته باشه، ولی پنیر اصلیش فقط موزارلا هستش. من از چدار و پارمزان هم استفاده می کنم. من تو لایه وسط یه مقدار قارچ میریزم. قارچ دوستان کاملا سلیقه‌ایه، دوست نداشتین میتونین نریزین. فویلم رو یکم با کره چرب میکنم
که سطحش به پنیرای من نچسبه موقع پخت. من لازانیام رو روش با فویل کامل میپوشونم. بعد از گذشت نیم ساعت من درجه فرمو روی 175 درجه سانتیگراد یا 350 درجه فارنهایت کم میکنم. خب حدود 1 ساعت گذشت و لازانیای من آماده شده. من لازانیا رو از توی فر در میارم و اون رو روی میز میذارم تا برای نیم ساعت استراحت بکنه که آبش جذب خودش بشه و لازانیا خودش رو بگیره. بعد از اینکه لازانیا خودش رو گرفت، اون برای سرو کردن آماده است. روش رو با پنیر پارمزان کمی میپاشم تا آب بشه و به خوردش بره. دوستان عزیز فارسی زبانم، یادتون نره که کانال یوتیوب من رو سابسکرایب بکنید و پیج اینستاگرام من رو فالو بکنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. لایک و کامنت هم فراموش نشه. من مشتاقانه منتظر شنیدن نظرات مثبت و سازنده شما هستم.